خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد کالم چارتا صحبت بکنیم تو پاور بی آی. تا حالا داشبوردی ساختی که دیتا عالی داشتی ولی نمودارش اصلا جذاب نبود، یعنی اون هدفی که قرار بود نمایش بدی رو نتونستی درست کاور کنی. امروز تو این ویدیو میخوایم یکی از پرکاربردترین و در عین حال پر اشتباه ترین چارتا رو توی پاور بی آی توضیح بدیم که هر کدومش رو کجا باید استفاده بکنی. خیلی مهمه که بچه‌ها بدونید که هر چارتی باید دقیقاً تو جای خودش استفاده بشه. ما خیلی از داشبوردامون رو داریم که به دلیل اینکه چارتای درستی استفاده نشده، در عین حالی که KPI ها و OKR ها رو به زیبایی تونسته در بیاره ولی نمایشش دچار مشکله، این داشبورد کلا فیل شده و داشبورد خوبی نیست. بریم با هم دیگه توی نرم افزار در مورد این موضوع بیشتر صحبت کنیم. بچه ما برای اینکه مقایسه داشته باشیم باید بریم سمت بار اند کالم چارت ها. من میخوام میزان فروشم رو در ماهای مختلف ببینم، بیشترین فروشم تو کدوم ماهه، کمترین فروشم تو کدوم ماه هست. خب من میام اینجا، اگر این نما رو ندارید و از ورژن قدیمی، یعنی اون نمای قدیمی داری استفاده میکنی، از توی آپشن گزینه پریویو فیچر آن آبجکت اینتراکشن رو فعال بکن. پاور بی آی تو بسته میشه، باز میشه، با چنین نمایی مواجه میشی و میتونی کارت رو انجام بدی. نمای جدید، ورژن جدیده که حالا پاور بی آی گفته اگر ورژن قدیمی رو میخواید استفاده کنید که خب میتونید اون تیکش رو، بعد یک ورژن جدید میخواید که میتونید تیکش رو بزنید با ورژن جدید کار بکنید. خب برای مقایسه من میرم سمت کلاسترد کالم چارت. بچه کلاسترد کالم چارت ها برای مقایسه 2-3 تا میجر کنار همدیگه فوق العاده است. من اول میام میزان فروشم رو بر اساس ماها میبینم، یعنی میام از اوردر دیت ماه رو استفاده میکنم و توی ایکس اکسسش از سیلز استفاده میکنم، درسته؟ و میام اینجا لیبلاش هم فعال میکنم. خب گزینه جذابیه، با چشم خیلی راحت میتونم مقایسه رو انجام بدم. اما اگه 2 تا میجر داشته باشم هیچ مشکلی نداره. شما اینجا میتونید پرافیت رو بیارید، چون پرافیت عددش از سیلز کوچیک‌تره و قطعا عدد کوچیک‌تری رو داره بهتون، یعنی اون اندازه کالمه کوچیک‌تره، ولی حالت مقایسهش حالت فوق‌العاده‌ایه که ما داریم میبینیم، یعنی به راحتی قابل تشخیصه. بخشای کلاسترد کالم چارت هم هوریزونتال داره هم ورتیکال که نسبت به داشبوردی که میخواین دیزاین کنید میتونید انتخاب کنید. من خود استکت کالم چارت رو انتخاب میکنم. اینجا ما فوکوس رو بیشتر روی این موضوعه که به تفکیک روی هر ستون برامون نمایش بده. یعنی من اگر بیام اینجا سیلز رو بردارم و بیام توی لجند رنگیش از کتگوری استفاده بکنم، میبینید که یه حالت مقایسه‌ای استکتی به من میده که من خیلی راحت میتونم تفکیک بکنم میزان و فروش هر دسته رو توی ماهای مختلف. فوکوس اینجا ما اینه که دسته رو درگیر بکنیم و بتونیم خیلی راحت اینا رو با همدیگه مقایسه بکنیم. کلاسترد کالم چارت هم همین جوریه، ولی برای مقایسه یک مقداری مثل کاتگوری یا ریژن، گزینه استکت کالم چارت ها گزینه بسیار کارآمدیه. حالا 100% چیه؟ فوکوس ما روی 100% روی درصد سهم هر فروشیه. یعنی اگر من بیام اینجا و از 100% استکت استفاده بکنم، اینجا درصد تارگت اصلی منه، درصد فروش هر کتگوری توی ماهای مختلف. پس وقتی ما داریم میگیم حرف از مقایسه هستش، حالا چه یه میجر چه 2 تا میجر،
کالم و بارها گزینه‌های فوق‌العاده درستی هم برای مقایسه میزان فروش ها، چه کلاسترت که کنار همدیگه نمایش میده، چه استکت که رو همدیگه، و چه 100% های استکت. توی 100% ها ما تارگتمون سهم هر بخشه، توی خود استکت فروش هر بخشه، و توی کلاسترت مقایسه ها خیلی راحت تر میشه. ببینید برای مثال بچه‌ها، من میام اینجا یه مقایسه دارم، خب زیاد شاید چندان چیز جذابی واسه من نباشه و این عددها یه مقداری تفکیکش برای ذهن من سخت باشه و خسته کننده. ولی وقتی میام از کلاستر استفاده میکنیم، ببینید خیلی ساده من دیگه میتونم ساب کاتگوریامو توی ماهای مختلف با هم دیگه مقایسه کنم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.